با سلام، تیم ویژن سیستم در این ویدیو قصد داره دوربین های لاین اسکن رو به شما معرفی کنه. با ما همراه باشید. دوربین های لاین اسکن میتونن در سرعت های بالا تصاویر با کیفیتی بگیرن و تصویر رو به صورت خط به خط میگیرن. به همین دلیل میشه از اونها برای گرفتن تصویر اشیاء بسیار طولانی استفاده کرد. نحوه تصویر برداری با دوربین لاین اسکن در بینایی ماشین به این صورته که دوربین ثابت هست و جسم از جلوی اون با سرعت ثابت حرکت میکنه. دوربین های لاین اسکن نسبت به دوربین های معمولی میتونن تصاویری با رزولوشن های بالاتری بگیرن. یکی از دلایل این امر اینه که دوربین های معمولی از یک ناحیه عکس میگیرن، در حالی که دوربین های لاین اسکن از یک خط عکس میگیرن. به همین دلیل این دوربین ها میتونن از عرض بیشتری عکس برداری کنن. عکس برداری از اجسام طولانی و پیوسته. در حالت کلی عکس برداری از اجسام طولانی و پیوسته با استفاده از دوربین های لاین اسکن انجام میشه. امروزه در کارخونه های چاپ، تولید شیشه یا پلاستیک، فرایند عکس برداری در سیستم های بینایی ماشین با دوربین های لاین اسکن صورت میگیره. به طور کلی میشه گفت وقتی اجسامی که میخوایم از اونها عکس برداری کنیم سر و ته مشخصی ندارن، از دوربین های لاین اسکن استفاده میشه. عکس برداری در حالتی که فضا یا دید کافی نداریم. به تصویر دقت کنید. ما در اینجا میخوایم کیفیت لیبل چاپ شده در کف کارتون رو بررسی کنیم. همونطور که میبینید امکان تصویر برداری با دوربین های معمولی وجود نداره، چرا که لیبل رو نمیتونیم به صورت کامل ببینیم. اما دوربین لاین اسکن میتونه به راحتی تصویر رو به صورت خط به خط دریافت کنه. عکس برداری از اجسام استوانه‌ای. در تصویر زیر نحوه تصویر برداری از یک جسم استوانه‌ای رو میبینید. جسم با سرعت ثابت مقابل دوربین میچرخه و دوربین تصویر جسم رو به صورت خط به خط اسکن میکنه تا در نهایت یک تصویر کامل از جسم گرفته بشه. نورپردازی در دوربین های لاین اسکن. از اونجایی که تصویر در دوربین های لاین اسکن به صورت خط به خط گرفته میشه، برای تصویر برداری کافیه که فقط یک خط رو روشن کنیم. بنابراین از بین منابع نور مختلف در بینایی ماشین در لاین اسکن ها فقط از لایت خطی پرنور استفاده میشه. برای کسب اطلاعات دقیق تر در حوزه دوربین های لاین اسکن به سایت ما به نشانی visionsystems.ir مراجعه بفرمایید. ویژن سیستم مرجع آموزشی سیستم های بینایی ماشین و پردازش تصویر.